من مطمئن بودم که به خاطر سوء تفاهمی که تو ذهنت وجود داره هنوزم باورم نمی‌کنی. جانان حوصله حرف زدن با تو رو ندارم، مزاحمم نشو. رحیم یکم سعی کن درک کنی. دارن علیه ما توطئه میکنن. میخوان رابطمون رو خراب کنن. برای قایم کردن گناه چه بهونه‌ای که نمیاری؟ دارم راست میگم رحیم. خاله داره همه این کارا رو میکنه تا من و تو رو از هم جدا کنه. نمیدونم تو رو چطور انقدر اشتباه شناختم. حالا دیگه تهمتم میزنی. من به کسی تهمت نمیزنم رحیم. من بسه واقعا دیگه جانان. چقدر میخوای دروغ بگی؟ من خاله نوشین رو میشناسم. هیچ وقتم باهاش مشکل نداشتم. تنها مشکلم با اون این بود که جای مادرم رو گرفته بود و بس. بی دلیل سرزنشش نکن. من اونو خوب میشناسم و الان تو رو هم میشناسم.